سلام به دوستان و همراهان کانال تونل زمان. در این ویدیو به زندگی نامه پرویز صیاد، بازیگر نقش صمد آقا، فیلم پرطرفدار سینمایی قبل از انقلاب پرداختیم. پس تا پایان این ویدیو همراه ما باشید و این ویدیو رو از دست ندید. قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدید ما مطلع بشید. پرویز صیاد، متولد 1 فروردین 1318 در لاهیجان و فارغ التحصیل اقتصاد از دانشگاه تهران. اون کار هنریش رو در سال 1336 با چاپ شعر و داستان کوتاه آغاز کرد و در سال 1337 به نمایشنامه نویسی مشغول شد. سینمای حرفه‌ای رو در سال 1338 با فیلم میمیرم برای پول به عنوان نویسنده تجربه کرد. خودشون میگن کسی سفارش شعر یا قصه کوتاه به من نمیداد، ولی گروه‌های نمایشی برای نمایشنامه زیاد تقاضا میدادن. برای همین اومدم سمت نوشتن نمایشنامه و پس از اون همکاری خودم رو با اداره هنرهای دراماتیک برای تئاترهای تک پرده‌ای کانال خصوصی شبکه 3 شروع کردم. آقای صیاد با یکی از آشناهای خودش به نام پروین ازدواج کرده و صاحب 2 دختر به نامهای مریم و بنفشه شده. مریم در زمینه بازیگری و بنفشه در زمینه رقص فعالیت داره و هر دوشون ساکن آمریکا هستن. پرویز صیاد با شخصیت صمد یا صمد آقا بسیار خوش درخشید و معروف و ماندگار شد. صیاد در قالب این نقش فیلم‌های طنز انتقادی اجتماعی و بعضاً سیاسی بازی کرد. همچنین برای چند فیلم شعر، تدوین، نوازندگی، مشاور فیلمنامه و طراحی چهره پردازی رو هم انجام داد. چند تا هم کتاب نوشت. صیاد بین سالهای 46 تا 49 نویسنده سریال 200 قسمتی سرکار استوار بود که نقش گذرا به نام صمد رو نیز در اون بازی کرد. همین نقش کوتاه مورد استقبال عجیبی قرار گرفت و باعث شد یه سال بعد اولین سریال صمد و قالیچه حضرت سلیمان به کارگردانی و بازیگری پرویز صیاد در تلویزیون پخش بشه. او با این سریال در نقش صمد به شهرت عجیبی دست پیدا کرد. محبوبیت صمد 9 فیلم سینمایی رو به دنبالش براش برمقان آورد که آخرینش صمد گور به گور میشه نام داشت، که به راستی هم گور به گور شد. آخرین اثر و فیلم صمد مصادف شد با انقلاب اسلامی ایران. او مدتی قبل از انقلاب برای آماده سازی فیلم جدید خود در لندن بود که انقلاب اسلامی اتفاق افتاد و او مجبور شد برای همیشه در خارج از ایران ماندگار بشه. پس از لندن به آمریکا مهاجرت کرد و در اونجا فعالیت خود رو در تئاتر و تلویزیون ادامه داد. صیاد در کارنامه خودش 17 فیلمنامه، 13 کارگردانی فیلم سینمایی و بازی در 33 فیلم سینمایی به غیر از کارهای دیگر مانند کافشو برای تلویزیون، بازی در سریال دایجان ناپلون و بازی در 20 نمایش تئاتر که البته همه اونها کمدی و طنز نبودن رو داره. برای مثال فیلم فرستاده حدوداً 5 سال بعد از انقلاب در آمریکا ساخته شده، اولین فیلم بلند پرویز صیاد بعد از مهاجرتش به حساب میاد. این فیلم برنده جایزه یوز پلنگ برنز از جشنواره فیلم لوکارنو شد. ایده فیلم فرستاده مربوط میشه به اتفاقی واقعی از ترور علی اکبر طباطبایی، فردی وابسته به سفارت ایران در آمریکا در قبل از انقلاب، که سال 59 توسط یک مأمور وابسته به جمهوری اسلامی به نام داوود صلاح الدین در آمریکا کشته میشه. صیاد اصولاً یه بازیگر سیاسی و شخصی سیاسی و حتی در فیلم‌ها و فیلمنامه‌های او این رگ تند و تیز سیاسی دیده میشه. اون با الهام از فاجعه آتش‌سوزی سینما رکس آبادان نمایشی به نام محاکمه سینما رکس ساخته و کارگردانی کرده. در رابطه با نمایش هم باید اضافه بکنیم که فردی که در ابتدای نمایش با مسعود کیمیایی با بازی پرویز صیاد درباره کارهاش از جمله گوزن‌ها و سفر سنگ که در سینما رکس هم اکران شده بود گفتگو میکنه، حسین تکبلی‌زاد است. فردی که بعدها به عنوان متهم اصلی در آتش زدن سینما رکس اعدام شد. پرویز صیاد محاکمه سینما رکس رو خیلی زودتر از افشاگری رسانه ها ساخت. او در این باره گفته وقتی سینما رکس آتیش گرفت من در مونیخ بودم و از طریق یکی از دوستان در جریان آتش سوزی قرار گرفتم و به عنوان عضوی از خانواده سینما این واقعه روی من خیلی اثر گذاشت. به خصوص از این نظر خیلی برآشفته شدم که کسانی که خبر رو به من دادن با اطمینان گفتن که کار ساواک و شاهه. من از اونا پرسیدم که از کجا اطمینان دارید که کار ساواکه؟ روزنامه ها اینطور نوشتن؟ دوستان گفتن نه، ولی ما باید بگیم اینطوری شده.
این قضاوت باعث شد که از روز اول نسبت به این اتفاق که روش سرپوش گذاشتن و اون رو بهونه‌ای برای رسیدن به مقاصد سیاسی خودشون میدونستن تردید کنم. تا اینکه 2 سال بعد در زمانی که دادگاه متهمان پرونده سینما رکس سر ایران برپا بود، جزوه‌ای از یکی از شاهدان عینی واقعه با نام مستعار در لس آنجلس منتشر شد. با خوندن اون از چند و چون اتفاق با خبر شدم و از اونجا بود که تصمیم گرفتم اون رو به صورت نمایش در بیارم. ولی فقط به اون جزوه اکتفا نکردم و با مراجعه به کتابخونه کنگره نشریات اون روزا و همزمان با محاکمه رو مطالعه کردم و با بازماندگان قربانیان و مسئولین وقت شهربانی و غیره آبادان در لس آنجلس تماس گرفتم و از هر کجا که میشد در این باره اطلاعاتی به دست آوردم. مؤثر این گفتگوها تنظیم و اجرای نمایشی بود که بعدها به صورت ویدیو منتشر شد. یکی دیگه از کارهای پرویز صیاد که بعد از انقلاب ساخته شد، فیلم چک پوینت بود که به فارسی ترجمه شد. این فیلم که 6-7 سال بعد از انقلاب ساخته شد، به یکی از پیامدهای گروگانگیری سفارت آمریکا در تهران مربوطه که طبق فرمان ویژه کارتر، رئیس جمهور وقت آمریکا، ورود ایرانیان به آمریکا ممنوع شده بود. وی در این باره میگه هر دو موردی که به لغو ویزای ایرانیان از سوی دولت آمریکا منجر شد، چه در زمان گروگانگیری و چه امروز، عکس العمل دولت آمریکا بود نسبت به عملکرد جمهوری اسلامی. ولی دودش به چش مردم میره، چون مقامات دولت به هر حال راههایی برای سفر به آمریکا دارن، مثل سفر با پاسپورت دیپلماتیک یا پاسپورت قلابی، ولی مردم عادی تاوان این تصمیم گیری ها رو میدن. حدود 15 سال پیش یه نمایش روی صحنه رفت به اسم پرویز صیاد و صمدش، یه کار روانشناختی موفق. این نمایش تونست یه موضوع کاملا درونی و شخصی هنرمند و رابطه هنرمند با نقش رو طوری نشون بده که فاصله و اشتراکات این دو برای بیننده قابل درک باشه. پرویز صیاد این روزا سرگرم نوشتن خاطرات خودشه. مرسی از اینکه تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو راجع به این هنرمند دوست داشتنی پایین همین صفحه با ما به اشتراک بگذارید. راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید، خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیتامون حمایت بکنید.